السلام علیکم دوستا برادر صبح تمام شما بخیر. این جای شما خالی همده یک شاوک است در چیک است زیرزیری که از زیارت کم پیش است ماشاءالله قریب بچه و دوستان والا هم اینجا است شما میجی بودی دیگه این حالی بخیره بیس کمپی خلیفت کوی بیس کمپ خلیفت خلیفت اینی پس پشت دیگه کوی خلیفه ده لیکن بسیار بلند کویه یار کویش خوبه مگر این ده پایش که است خوبه درخت هست سرسبزه بسیار خوبصورت جایه این علاقه در نام زیرزیری مشهوره تازه سرسبزیگاه और हमारे साथ दोस्तों सबसे अच्छी बात सबसे हैरान कन बात कि लाला सरकारी लाले भी हमारे साथ है इस सफर में سرسبزیگاه مای جون خوب خنوبه دیگه بچهش مظفر تو نیست جای پیچم کدای بورم تخم ربایرو تخم زیاد از نرفته برادر که استفاده ده یعنی جنده ناش دور ده تخم منو گاری منده اتفاقی دیگه Guys, اینا mucize vurdun? مظفر یک قبل مورا میره Nie ma szans. Nie ma, myślę, że tam są. Hayır, dur.
خب برادرای گل همون تکی دیدین اینو جایشون خالی دیگه رئیس دی واپسی انجوای خرمو کردی ناشترم خوردی دیگه یا لازم چی واپس طرفی کویچه بخیر زرد ناشتا Beklesin şunu. Bak. Almış balans benim gari aldım tam perde. Onda da taş da üstünde gitti. دیگه برای نبخیر رای طرف کوچه نه مظفر برار ممکن است درو درایوینگ کرده رای دیگه ریسه برار دیگه من پس پوشش تا آرسیشی Bu garaj bu.